در آخر زمان قرار داره. یه قدر حالات خراب میشه، یه قدر تعجب زیاد میشه، میگه که یک فرد، یک جوانی که از منیز موها انشاءالله مو ولایی باشی، اگر مو زیری پرچم ولایت علی رضا السلام باشی و فوت کنی، میگه دو دنیا ملائکه تعجب کنه، ملائکه تعجب کنه، فرشتگان خدا تعجب کنه، میگه او این خو در آخر زمان پیدا شده و فوت کرده و بازم محبت اهل بیت را داره، محبت امام را داره، ام در دنیا تعجب کنه. چرا؟ چون که حالات خرابه، حالات خرابه. این ما روز بروز میگن تعداد روز زیاد شده رهیه من جوانا، نه فقط در اینجی کویچه بیگر دیگه جا بیگر ما خروبروی دیگه نه، ما ایدر پوست که میدی گامایا تایشی یا مطلب پرایویت کسی میسیج مایا اونجی دو کریمونه رقم دوش نیه، لیکن رقم زیستی که یعنی چی در کچر رسید در اینجی که مایا دو میزنه، یا ای استیتس دینی را که ما دادم یا اهل بیتی را دادم چرا در اینجی رسید ای معاشریز موی جوان از من ملائکه مایا بگه که عجب ای ولایی هم در این دنیا، یعنی امو ایدئولوژی امام خود گرفته در این دنیا هم ده تعجب منه، ملائکه تعجب منه. همزو خاطر در آخر زمان باید دعای غریق را بیخوان زیاد، دعای چی را بیخوان؟ غریق را. مثلا منی مفاتیح پیدا که منی گوگل سرچ که دعای غرق شدن دیگه. انسان در آخر زمان غرق نشنه، انسان هایی که در دنیا از من مبتلا باشه و دربدر باشه و همیشه طرف اولاد خود توجه نکنه، طرف عائله نسل خود توجه نکنه، طرف مردم خود توجه نکنه، طرف سوسایتی خود توجه نکنه، و چی میشه؟ یک داستان خدمت شما بگم، همون عکاسی از ما شمار بود، عجیب داستان. یک بادشاه بود، سوال چی ذهن چی سوال پیدا شد، آقای پاک ذهن چی؟ سوال پیدا شد، مخواد چیه این سوال؟ گفت چیه سوال؟ سوال نجیس ترین چیز چیه در دنیا؟ یعنی نجیس چیه؟ وزیر خو کوی کت گفت که بور جواب وزیر پیدا کن، بور که مجھے خون جگر کرده، بور جواب وزیر پیدا کن. وزیر گفت چی کرد؟ یک رفت سفر، یک سال رفت زحمت کشید که جوابی بادشاه را پیدا کنه و بادشاهش گفته بود اگر سوال را نجیس چیز را پیدا کردی نیمی از تخت و تاج از مستو، نیمی از تخت و تاج من از تو. خوشحال شد دیگه، بور سوال پیدا کردی، رفت گشت و پیدا کرد، جواب پیدا کرد. جواب چی بود؟ مدفوع انسان، غلاظت انسان که در ببخشید بیادبی معاف انسان که دشویی کیست. گفت اینی نجیس ترین چیزه. آپس در میمد، آپس زمان دید که یک دل دهقان، یک چوپان دمیرا و بیلم زین پرسان کنم که امید چی بگه که نجیس چیز چیه؟ اما ببخشید کم ذره داستان دیگه، لیکن خب مجبور نشته که بگوین عجبا کم بیدبی من، نه بیدبی نیست، چون داستان امیته ما باید عبرت بگیریم از یک داستان، از یک حکایت. اما از چوپان مثلا کرد که تو چی میگی؟ بگو چیز نجیس چیز چیه؟ گفت تو پیدا کردی؟ گفت آره. گفت چیه؟ گفت غلاظت انسان، مدفوع انسان. گفت نه اینیه. گفت چیه؟ گفت ببخشید. گفت من تو جوابو چی میدم که تو مدفوع از خود خورم، می غلاظت از خود بخوری. گفت وزیر گفت تو مخ شما حالی مرد را میگه که برو غلاظت خود بخور، مدفوع خود بخور. گفت اگر جواب میخوای ما تو مثلا بخور دیگه. یم کسب یه وقت در فکر نیمی تخت و تاج بود دیگه، مدفوع خورد. گفت حال بگی جواب چیه؟ گفت بدبخت نجیس ترین چیز لالیچه تمایم که تو را وادار کرد نصف تخت و تاج که مدفوع خوردی. تمام حرص، شهوت نه که بیمانه جنسی، شهوت یعنی ما باشم دنبال شکم و ما جنگی که در یک سیکولار افراد امین چی مونگی تو زحمت بکش، خانه و عیال خود توجه بیدی، فلان از این کارم کن، لیکن از این که بالاتر یک معنوی چیزای دیگه هسته.
اینیه که تو دنبال طمع بوری، از هر راه بوری تو پیسه کمایی کنی، نه حلال از چیزی خبر باشی، نه حرام شی خبر باشی، نه خوراکار طرفش توجه بدی، نه کاروبارا طرفش توجه بدی. بس ما مایم دیگه. من دیزی وزیر که بیچاره مجبور شد از خاطر نیم که مرا بچه بیده مونه چیکار کنم؟